Oh shit look at that ass. Alright همین کاراشه که حالم به هم میخوره گوش دادن. چطورید بچه‌ها؟ به کانال خودتون خوش اومدید. امروز با هم دیگه می‌خوایم ترک اسپرینتر از سنترال سی و دیو رو تحلیل و ترجمه کنیم. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. بدون معطلی بریم سراغ این ویدیو. لیتس گو. همه میدونن که چه قیامت است، بگو بریم باگ پر نداره، ترسی از جنگ ندو، دلی دور از انتظار، کارا قوی پست و کرنری، دشمنا میزنن دستی و صدا چقی. امروز به خاطر درخواستای زیاد شما میخوایم به یوکی دریل و یوکی رپ بپردازیم. سبکیه که خودم اصلا ازش خوشم نمیاد، اونم به خاطر لهجه شخمیشونه. کلماتو انقدر بد تلفظ میکنن یعنی آدم عربی رو راحت تر از این میفهمه. فهمیدن لهجه بریتانیا حتی واسه خود آمریکایی‌ها هم سخته، چه برسه ماهایی که اهل اونجا نیستیم. ترکای دوجا و بند فور بند از سنترال سی رو قبلا تحلیل و ترجمه کردم، لینکشو زیر این ویدیو میذارم، پیشنهاد میکنم اونا رو حتما ببینید. خیلی دوست دارم بدونم چرا فن سنترال سید. بهترین ترکاشو واسم تو کامنت‌ها بنویسید. اسپرینتر به معنی قهرمان دو سرعت یا یه دونده سریعه، به معنی یه ون بزرگ و لوکس بنز هم هست که بیشتر رپرهای ثروتمند باشین ور اونور میرن و یه راننده شخصی هم داره. تو این ترک هم معنی ون لوکس بنزو میده که سنترال سی یه ویدیو ازش اومده بود بیرون که داشت ترکشو داخل همون ون ضبط میکرد. خیلی خفن بود. سنترال سی و دیو بیشتر تو این ترک در مورد زندگی لوکس خودشون و موفقیت و دختر و پول و مواد صحبت میکنن، همون اسلحه پول مواد دختر خودمون. بریم ببینیم این ترک چجوریاست. چه گیتار آگوستیکی داره. بیتشو جو کالب و جانی لسلی و خود دیو زدن. غیر از دیو هیچ کدومو نمیشناسم. این ترک 4 تا ورس داره و با ورس سنترال سی شروع میشه. اولش با یه لاین جالب شروع میشه و میگه رفیقای من اصلا مراعات نمیکنن، توی هتل 5 ستاره نشستن و سیگار میکشن. مندم یعنی رفیقا، بچه محلای پسر. منظورش اینه که با اینکه توی محیط لوکسن رفتارشون بیادبانه است دیگه. یا اینم صحبت لین میکنه تو ترکاش. میگه کدئینو با اسپرایت قاطی میکنیم، همون شربت لینو میگه. فنرگان به معنی پرومتازینه. میگه دختره تو پر شده ولی دوباره میخواد لاغر کنه. دخترها بیشتر به خاطر چشم هم چشمی و چیزای اینستاگرامی این کارا رو میکنن. یه دختره سرکه سیب میخوره که به لاغریش کمک کنه. سرکه سیب بین مدل‌ها و اینفلوئنسرها یه راهکار لاغری رایجه. یه دختره لباسای برند اسکیمزو میپوشه که مال کیم کارداشیانه، چون میخواد مثل کیم کارداشیان و بقیه خانواده‌شون باشه. این فضای مجازی همه زندگی رو نابود کرده. همه میخوان شبیه هم بشن. خودتون باشید. اینطوری قشنگ‌تره. Alright همین کاراشه که حالم به هم میخوره گوش دادن. Alright انگار داره بالا میاره، انگوش کردی تو حلقش داره صحبت میکنه. 100 دفعه توی ترک میگه alright. خب زهر مار بس دیگه. واسه اونایی که alright رو نمیدونن یعنی چی، یعنی خیلی خوب. بنال میگه میدونم دختر شر و شیطونی هستی، الکی مظلوم بازی در نیار. اکثر دخترها میخوان با مظلوم بازی آدمای مشهور رو گول بزنن که سنترال سی میگه من حرفه‌ایم، گول نمیخورم. اینجا میگه ما ثروت نسل به نسل نداریم، یعنی من پدر مادرم پولدار نبودن، من فقیر به دنیا اومدم، خودم تلاش کردم و پولدار شدم. میگه فقط یه ساله که این چند میلیونو دارم. منظورش اینه که فقط یه ساله که پولدار شدم. یه جورایی به موفقیت سریعش هم اشاره میکنه. میگه ماشینم میتونست تو فیلم توکیو دریفت باشه چون سریع و خشنه. توکیو دریفت هم یکی از قسمت‌های سریع خشنه، فکر کنم قسمت 3 بود. پیشنهاد میکنم اگه ندیدید حتما ببینید. میگه از تویوتا یاریس رسیدن به لامبورگینی اوروس، اونا فرصت داشتن ولی خرابش کردن. مسیر پیشرفت خودشو با کسایی که موقعیت داشتن و موفق نشدن مقایسه میکنه. دیگه باحالی گفت. میگه الان این دختره میخواد من داخل رحمش باشم، یعنی میخواد ازم باردار شه. میگه واسم مهم نیست، من پول دارم، بریم انجامش بدیم. کلا این توی خارج خیلی رایجه که دخترها دوست دارن از آدمای پولدار باردار بشن و بهشون بچسبن و برن بالا دیگه. اکثر دخترها لقمه آماده رو بیشتر دوست دارن. اینجا منظورش اینه که با کلکای دخترها آشنام، نمیتونن منو گول بزنن. حالا بریم کاروس. بابا وقتی صحبت دایمندز میشه من خیلی حال میکنم. میگه اگه یه نگاه اشتباه به این الماسا بکنی، به خاطر درخششش باید چشماتو ریز کنی، اینجوری نمیتونی صاف نگاه کنی. پوز ثروتشونو میدن دیگه. میگه با عشقم تو سختی و آسونی کنار هم بودیم. اصطلاح through thick and thin یعنی گذشتن از سختی‌ها و روزای خوب. میگه اون دختره خوش هیکل و توپره، پس نصف مسیر رو رفتیم. همون نصف راه سختیو که تو لاین قبلی گفت. یه منظور دیگه هم داره که تایپش دختر توپره و میگه اگه توپر باشه نصف مسیر رو رفتیم. چیزای دیگه هم داشته باشه دیگه کاملا اوکیه.
میگه دختره برنزه و جذابه. میگه نمیتونست نظرمو عوض کنه، من از قبل نیمه راه انتخابش کرده بودم. دوباره اشاره به خطای قبلی داره. میگه مثل 200 متر 9 تا دختر رو سوار یه اسپرینتر کردم. همون ون بنزو. میگه دهنت سرویس. حال میکنن دیگه. 100 SUV یه مدل ماشین لکسوسه. ایتر هم به دخترای ساکسن یا دختر بکم میگن، دختری که دنبال پول باشه. دهنت سرویس. میگه 100 تا دختر ساکسن داریم که توی لکسوس جا نمیشن. داره میگه انقدر مشهوریم که دخترها همشون دوست دارن با ما باشن. کلا منظورش اینه که انقدر دنبال کننده و فالوور و فن داره، همشون دنبال اینن که یه چیزی ازشون بکنن. SOS هم برای مواقع اضطراری میگن دیگه. Somebody rescue me، که یعنی یکی بیاد نجاتم بده. وقتی که کمک میخوای اینو میگی. میگه اینقدر طرفدارا و دخترا دورم زیاد شدن که کمک لازمم. یکی باید منو از دستشون نجات بده. همین کارا رو کردید، برای پسرا دختر نمونده دیگه. همه رو اینا میدزدن. گیال یه اصطلاحی که به دخترا میگن. میگه من خیلی دختر دارم، خیلی زیاد. داشمون سر شلوغه. میگه دخترا انقدر زیادن که واسه 2 هفته آیندهم بسمه. دهنت سرویس. تفریحاتشون رو ببین. باز دوباره گفت انگار حالش داره به هم میخوره، بالا میاره. میگم باشه آدرس رو برام بفرست لطفا. میگه هر مهمونی چیزی باشه یا دخترها بگن فقط آدرس رو میگیرم و میرم. بریم ورس 2. آنچه باحالی زد. میگه لکسوس SUV مون بیرونش سفیده و داخلش قهوه‌ایه، مثل مایکل جکسون. تو مایکل جکسون خدا بیامرزم اول سیاه‌پوست بوده و بعدش به خاطر یه بیماری پوستش رنگش عوض میشه و سفید میشه و همه مایکل جکسون رو یه سیاه‌پوست میدونستن. میگه بیشتر وقتا رفیقام شبکه فروش مواد مخدر میسازن و مواد میفروشن. منم طوری خرج میکنم که انگار اصلا از پول خوشم نمیاد. ترپ به فروش مواد تو خیابون و کارهای غیر قانونی کردن میگن. میگه اصلا با یه کشتی ایرلندی وارد شده که وقتی شلیک میکنه صدای رقص تپ دنس میده. تق تق. میگه اونقدر خوب بازی میکنم که داور نمیتونه فقط کارت زرد بده، باید مستقیم کارت قرمز بده و منو اخراج کنه. بلک کارت یا کارت سیاه یه اصطلاح تو UK رپ به معنی همون کارت قرمزه. بالر به کسی میگن که زندگی پرخرج و لوکسی داره و هی داره رشد میکنه و موفقیتش بیشتر میشه. به معنی کسی که هی گل میزنه تو بازیام هست. اینجا کلا موفقیت خودشو به فوتبال تشبیه میکنه. میگه کی تو رپ کاری که ما کردیم و انجام داده؟ خیلی‌ها دیگه. البته داره خودشونو با رپرهای UK مقایسه میکنه. رپرهای آمریکایی که خیلی کارا از اینا بیشتر انجام داده. کلا میگه هیچ کسی مثل ما سطح UK رپو بالا نیاورده. اینجا هم یه تیکه به بقیه رپرها میندازه و میگه اون بعد اون همه سال چرت و پرت گفتن و ادعا کردن و دروغ گفتن حتی نمیتونه بلیطای کنسرتش رو سولد اوت کنه، یعنی کامل بفروشه. کپ هم به کسی که دروغ میگه و ادعای الکی داره میگن. بابا میگه دوتایی با ون لوکس و دخترا میریم به شهر اینتر و میلان که این شهرها مرکز مد و تجارتن. اینتر به معنی وارد شدن هم هست، میگن وارد اونجا میشیم. خیلی لوکس و شیک. همتون میدونید که اینتر و میلان دو تا تیم فوتبال پرطرفدار ایتالیان. اینم پانچ باحالی بود. میگه شنیدم یکی از دخترایی که من باهاشون بودم الان داره با PDD میگرده. میگه من باید 20% از هر چیزی که گیرش میاد و ازش بگیرم. منظورش اینه که من سطح دختره رو بردم بالا که حالا داره با PDD میگرده. من پول دارش کردم. تینگز تو اصطلاح UK رپ به دخترا میگن. میگه بیرون نشستم و سرمو تو دستام گرفتم. میگه از فکر زیاد و اتفاقاتی که تو زندگیم افتاده گیج شدم. خسته شدم. بریم ورس 3. نم داستانیه. میگه به دختره گفتم اسمم سنچه، بعد دختره بهم گفت نه اسم واقعیت که تو شناسنامته چیه. میگه لقبمو قبول نکرد، دوست داشته به اسم واقعیش صداش کنه. اینم تیکه باحالی انداخت. میگه دوست پسرت از تست الماس فرار کرد چون الماساش تقلبی بود. دایموند تستر یه دستگاهیه که الماس اصل رو از فیک تشخیص میده. میگه دختره ترک قبرسیه اما انحنای بدنش برزیلیه. ببین رفیق خوب به این میگن. میگه من اونو میخوام و رفیقم یکی از دوستاشو. افیلیت به دوست و همراه و آشنا میگن.
میگه من خسیسم، هنوزم به دختره میگم میشه نتفلیکس تو قرض بگیرم. منظورش اینه که با وجود ثروت و شهرت زیادم هنوزم رفتارم ساده است. میگه کلا خاکیم. میگه اون دختره فمینیسته و فکر میکنه من سکسیستم. فمینیستو که همتون فکر کنم میدونید معنیشو، به معنی دختری که فقط راجع به حق زن صحبت میکنه. میگه زنا حقشون پایمال شده و فقط زنا حق دارن و کلا اینجوری حق به جانبن. سکسیستم به معنی مردیه که هدفش از رابطه فقط رابطه جنسیه. قطعا اگه اونجوری باشی اینم به تورت میخوره دیگه. در و تخته با هم دیگه جور میشن. میگه دختره حرفامو میپیچونه، فکر کنم دیسلکسیکه. دیسلکسیک یه اختلال خوندنه. اینجا به دختره میگه بهم فضا بده، بهم فرصت بده، من بین کهکشانیم. کلا منظورش اینه که بهم فرصت بده بین تو و یکی دیگه از دخترها فکر کنم و بعدن انتخاب کنم. تو میگه اینقدر انتخابام زیاده مثل کهکشان دورمم. اینجا داره دخترها رو به کهکشان نسبت میده. پانچو باحالی بود. اینجا هم فلکس و پوز باحالی داد. میگه قبل اینکه پسورد اینستامو بهت بدم بهت رمز کارت امریکن اکسپرس همو میدم که اینو کارت بانکیه. اینجا داره میگه که اینستاگرامش براش مهمتر از پولشه، چون اینستاگرامشه که واسش پول و ثروت و شهرت رو آورده. alright. دوباره باز گفت حالا آدمو بهم میزنه. تو ادامه همون کارت رو میگه که به دختره داده. میگه این کارت معمولی نیست، استیل نیست، یه پلاتینه که پلاتین هم یه نوع فلزه. افراد مشهور و ثروتمند یه نوع کارتای خاص فلزی دارن که اون نشانه لوکس بودنشونه دیگه. کارت بانکیشون فلزیه. بعد اینجا یه اشاره به پلاتینیوم شدن ترکای معروفش داره. پلاتینیوم به فروش 1 میلیون به بالای نسخه فیزیکی از آهنگا رو میگن. میگه سر میز شامم آداب معاشرت و بلدم، با ادبم. میگه تیشرتمو داخل شلوارم میذارم و یه دستمال میذارم که به تیپ آدمای لوکس تو رستورانای لوکس میگن دیگه. میگه هنوز تو کپشن پستام میزنم در حال لود شدن و در حال آماده شدن. میگه چون من فقط به بخش کوچیکی از پتانسیلم رسیدم. میگه هنوز اول راهمم. میگه انقدر غذای گرون و سنگین میخورم که معده درد میگیرم. بابا میگه تو محل من کلی برف است. منظورم منطقه اسکی پر برف نیست که اسپن یه منطقه اسکیه. بعد میگه درد من با آسپرین خوب نمیشه. اسنو هم یه اصطلاح برای کوکائین. کلا میگه محلش پر از مواد مخدره دیگه. همه میفروشن. بابا اینم پانچ باحالی بود. میگه دیو الان با یه استون مارتین اومد. منم موزیک میبک میسازم. میبک میوزیک گروپ لیبل ریکراسه. اسم بنز میباخ هم هست. میگه سعی میکنن به هوشم توهین کنن ولی من بعضی وقتا خودمو خنگ نشون میدم. میگه استراتژیمه دیگه. خودمو ساده نشون میدم تا بقیه فکر کنن خنگم. ببینم ذات اونا چیه دیگه. واقعا میخواد ذات آدما رو بفهمه. میگه هیچ وقت دانشگاه نرفتم ولی همیشه تو محوطه دانشگاه بودم و داشتم به دانشجوها مواد میفروختم، مخصوصا کوکائین. داره به گذشتهش اشاره میکنه دیگه. میگه واسه پول درآوردن مجبور بودم مواد بفروشم. الان دیگه قطعا گذاشته کنار دیگه. اگرم نذاشته باشه با پولش میده واسش کار انجام میده، خودش کار انجام نمیده. اینجا ایهامدار صحبت میکنه. میگه اگه رفیقم اجازه بده چوب تبل بزنه، منظورش اینه که اگه اسلحه شلیک کنه یه چیزی قراره نشت کنه که منظورش خونه. یا اگه اسلحه شلیک کنه خون میاد. درامستیک اصطلاح واسه اسلحه. یا اگه رفیقم بذاره دشمنامو میکشم. میگه پسر اینجا ما شوخی نداریم. اینا فقط آهنگای لوکس و لاکچری نیستن، آهنگای واقعی هن. میگه زندگی جدیه، نمایش نیست. کاروس هم که معنی کردم دوباره همونه. Oh shit, look at that ass fat. باید اینجا یه اسلپ کنیم. I like fat asses. تور دروازه باشه. به خاطر شما استوب کردم و بچه‌ها حالشو ببرید. عشق کنید. پارتی رو انداختن. 100 meters. I just put 9 gal in a sprinter. 100 liters. It won't fit in one SUV. این حالت نایت ویژن هم خیلی دوست دارم. SOS. Somebody rescue me. یکی نجاتم بده دست دخترها. Got too many. I got they could last me the next 2 weeks. دختر بلاست. شیطان رجیم. Alright. Let's send the address through, please. بریم ورس آخر. اینجا یه حرف حقی رو میزنه. میگه آدمی که یه زن رو کتک میزنه باید بسوزه. من با همچین چیزی حال نمیکنم. دم غیرتت گرم داداش. راست میگه. اونایی که به زنا زور میگن خدایی باید بزنی داغونشون کنی. یه بار باید ادبشون کنی درست حسابی. وایف بیتر به معنی مرد زنازاره. به معنی رکابی هم هست. میگه هم با اونا حال نمیکنم هم با رکابی سفید.
have to send her therapy. She got an E-cup bra, a lot on her chest. اینجا هم پانچ باحالی زد. میگه داداش باید بفرستیش تراپی تا وضع روحی دختر خوب بشه. میگه سایز سوتیانش ایه، چیزای زیادی تو سینه‌شه. هم میگه چیزای زیادی تو سینه‌شه، هم میگه چیزای زیادی رو سینه‌شه. رو سینه‌اش که میشه حجم سینه، داخل سینه‌ش هم میگه یه سری اتفاقای بد واسش افتاده و رازا داره که اونا رو باید بگه. این دو پهلو بود پانچش. I'm in Jamaica, Orica best. میگه من تو جامائیکام، تو اوراکاپس. اوراکاپس هم یه منطقه لاکچری ساحلی تو جامائیکاست. Hit a lick when cash convert. هیدلیک یعنی معامله مواد کردن و زد و بند کردن یا دزدی کردن و پول به دست آوردن. میگه یه زد و بند کردم و یه مقدار پول به دست آوردم. رفتم مغازه خرید فروش وسایل. As that don't work, it's porno chess. اینجام یه پانچ دو پهلو زد. پان هم به مهره سرباز تو شطرنج میگن، هم به مغازه‌ای مثل سمساری اینجا که میری وقتی پول لازمی توی کشوری، حالا یه جایی که پول دستت نیست، میری یه جنسی که مثلا داری رو یه ساعت مثلا میذاری اونجا گرو، بعد در عوضش یه پول نقد میگیری، میری کارتو انجام میدی. بعدن که پول دستت اومد میای پولو تحویل میدی و جنستو اگه خواستی تحویل میگیری، اگه نخواستی هم که هیچ. نمیدونم حالا تو ایران همچین چیزی رو نداریم فکر کنم که بعداً ببری دوباره. اینجا سمساریا سعی میکنن ازت مفت بخرن تا پاچم فرو کنن بهت. میگه اگه نشد میبرمش مغازه گرو فروشی. اینجا شطرنج بازی نمیکنیم. منظورم شطرنج نیست. I'm doing more and talking less. میگه کمتر حرف میزنم و بیشتر کار انجام میدم، بیشتر عمل میکنم. I love chilling with broke bitches, man, but one flight and they're all impressed. خودشون هم خندهشون گرفت. میگه دوست دارم بیشتر با دخترای بی پول بگردم، یه پرواز رزرو میکنم و همشون رو تحت تاثیر قرار میدم، چون دخترای بی پول یه پرواز گرون واسهشون بگیری خیلی خوشحال میشن دیگه، چون نداشتن تحت تاثیر قرار میگیرن. ولی پول داره واسش مهم نی، عادیه واسش. به خاطر همون یه دختر فقیره رو انتخاب میکنم که بهم علاقه‌مند بشه. پول داره مثلا چون خودشون رو داره، خیانت ممکنه بکنه. I'm in the G63. The car hugged me like a friend through twists and turns, man. هم جمله باحالی بود. G63 همون بنز جی وگنه، همون بنزای شاسی. میگه تو بنز جی وگن نشستم و میگه این ماشین مثل یه دوست تو پیچ و خما بغلم میکنه، که خودش هم سنترال سی رو بغل کرد. از ویژگی‌های ماشین گفت دیگه. دهنت سرویس. Man living for nyash and dying for nyash. دهنت سرویس. میگه مردا برای نیاش زندگی میکنن و برای نیاش میمیرن. نیاش یه اصطلاح آفریقاییه برای باسن زن جذاب. Fuck, don't know which one's worse. I'm fucked. میگه همه چی قاطیه، نمیدونم کدومش بدتره. خودم هم اوضاعم خرابه. به فنا رفتم، به فاک رفتم. Bags in his and hers. What's hers is hers. What's mine is too. اینجا در مورد خرج زیاد رابطه ها میگه رابطه ها اینقدر خرجش زیاده که کیف پول اون مال خودشه، کیف پول منم مال اونه. میگه هرچی دختره پول در میاره مال خودشه، ولی وقتی میخواد خرج کنه از پول من خرج میکنه، یعنی پول من مال اون. اعتراض دارم به این مسئله. نه وقتی پول داشته باشی دیگه، اگه طرفت هم آدم باشه مهم نیست چیزا. Heard that girl was a gold digger. It can't be true if she dated you. اینجا هم تیکه باحالی انداخت به پسرا دیگه. البته میگه شنیدم اون دختره آهن پرسته، اما نمیتونه درست باشه چون اون یه زمانی با تو بوده. اینجا داره میگه تو بی پولی، پس دختره به خاطر پول با تو نبوده. AP baby blue. Papers pink. I probably hate me too. بیبی بلو به معنی آبی آسمونیه. داره میگه ساعت ایپیم آبی آسمونیه، پولام رنگش صورتیه، حق دارن ازم بعدشون بیاد. ایپی هم ساعت آدم آسپیجت. You ever spent 6 figures and stared at Bay like, look what you made me do. میگه تا حالا 6 رقم پول واسش خرج کردی و به عشقت نگاه کنی و اون از تعجب بهت بگه ببین باهام چی کار کردی. یعنی دختر از خرج سنگینی که براش کردی پراش ریخته. Yeah. باز دوباره گفت alright. Started with a queue, didn't wait in line. میگه با یه مقدار کم مواد فروشی رو شروع کردم، تو صفم وای نستادم. Weird, I'm asking my Blasian one. Why you so focused on your Asian side? میگه از دوست دختر بلیژن هم پرسیدم. بلیژن به دخترای میگن که نصف نژادشون سیاه‌پوسته، نصفشون هم آسیایی. چرا انقدر روی بخش آسیایی وجودت تمرکز داری؟ میگه به فرهنگ و هویتش افتخار میکنه. I know that the Jack boys pray that they get to the clubs and Dave's inside. میگه میدونم دزدا دعا میکنن که وقتی وارد کلاب میشن دیو هم اونجا باشه که بتونن ازش دزدی کنن. جک بویز به معنی خلافکاره و اسم گروه ترویس اسکات هم هست، اسم لیبلشه. نمیدونم حالا دیس به اونا هم هست یا نه. میگه انقدر همیشه پول و جواهر بامه که همه میخوان ازم دزدی کنن، باید حواسم باشه. و تمام. خب اینم از ویدیو امروز. امیدوارم که لذت برده بوده باشید. نظراتتون حتما واسم تو کامنت ها بنویسید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیو بعدی، بدرود.